و در خصوص قرارداد کار داشتیم صحبت میکردیم. خود قرارداد کار که از لحاظ شکلی ارجاعاتش به قانون کار رو خدمت دوستان گفتیم و صحبت کردیم. صدا رو دارم؟ در خصوص ارجاعات قانونی قرارداد صحبت ها رو انجام دادیم و این جلسه برسیم به بحث خود قرارداد. حالا اصلا قرارداد چرا باید بسته بشه و این ترسی که معمولاً کارفرماها از بستن قرارداد دارن چه شکلی مرتفع میشه، اصلا واقعا ترس داره قرارداد، چرا باید قرارداد گرفته بشه و یک مرور خیلی اجمالی داریم در مورد خود قرارداد که اصلا پایه‌های قرارداد کار چی هست و ما در یک قرارداد کار استاندارد باید چه مواردی رو بیاریم، یعنی حداقل هایی که در قانون اومده و ماده 10 مصرح در خصوصش صحبت کرده. ببینید اگر از من به عنوان کسی که 23 سال دارم با کارگر و کارفرما در ارتباط هستم و بالاخره پرونده های بسیار بسیار زیادی رو غیر از اینکه خود قانون رو داریم رسیدگی میکنیم رویه‌ای پرونده های بسیار زیادی رو خود در اداره کار در سراسر کشور رفتم، اگر از من بپرسید من میگم اگر قرارداد کار 100 حسن داشته باشه من میگم 99 تاش به کارفرما میرسه، یه دونش به کارگر. شاید براتون عجیب باشه و تو حالا چیز دیگه شنیده باشین یا جوری دیگه فکر کرده باشین، ولی واقعا همین جوریه. بیشترین استفاده رو از قرارداد کار کارفرما میبره، بیشترین استفاده رو. قرارداد کار برای کارگر به غیر از اون بعد حمایتی که براش هست، بعد انگیزشی که از لحاظ میزان مدت قرارداد هست و دیگه حالا خیالش راحتی که حداقل این مدت رو من در فلان جا کار دارم براش هست، یا اینکه بالاخره بعد از اینکه اتمام قرارداد شد بتونه از بیمه بیکاری استفاده بکنه. اینها محاسنی هستش که حالا برای کارگر هست. الان در رویه میدونیم که شاید بیش از 90% کارگاه ها اصلا به کارگرشون قرارداد نمیدن و اینها حاصل همون ترسی هست که از قرارداد دارن و فکر میکنن که کارفرما فکر میکنه اگر قراردادی رو به کارگر بده بعداً براش دردسر میشه، شر میشه. جالبه که حتی در خود بیمه بیکاری وقتی میخواد به کارگر قرارداد بده، حالا اگر نمیشه به صورت دقیق درصد بندی کرد، من میگم شاید بیش از 20% شکایت ها در سازمان کار به علت این هستش که کارگر میخواد بره بیمه بیکاری بگیره، به کارفرما میگه یه قرارداد به من بده من میتونم برم بیمه بیکاریمو بگیرم، کارفرما حاضر نیست همین قرارداد بهش بده و بعد اونجا کارگر رو مجبور میکنه، در تنگنای شکایت میندازه و بعد اونجا باعث میشه که کارگر بیاد، حالا اگر نمیدونسته مثلا حق سنوات چیه یا میدونسته اصلا نمیخواد حالا اینا رو بگیره به هر دلیل، سنوات، ایدی و پاداش، حقوقش، هر چه مزایای قانونی رو نمیخواسته، حالا اینجا مجبور میشه بره بگیره. یه قرارداد به کارگر میدادید بره بیمه بیکاریشو بگیره، تمام بود، بسته بود. حالا اصلا جالبه که الان اصلا نیازی نیست در اداره کارم طرح دعوا بشه برای بیمه بیکاری. در یکی از کاریابی ها میرن پرونده ای رو تشکیل میدن، وقتی میخوان بیمه بیکاری بگیرن شاید خود کارگر مثلا دنبال دردسرای شکایتش نباشه، چون زودتر اون پول براش مهم هست که زودتر به اون پول بیمه بیکاری برسه، لیست بیمش وسطش فاصله نیفته، چون وقتی بیمه بیکاری میدن خودتون میدونید که هم حقوق و هم بیمه رو سازمان تامین اجتماعی متقبل میشه، لذا کارگر دنبال این هست میگه زود بیمه بیکاری رو بگیرم تمام بشه بره، ولی کارفرما بهش قرارداد نمیده و مجبورش میکنه بیاد اداره کار شکایت کنه. خب بنابراین عرض کردم دیگه شاید 20% از شکایت‌های ما مال این دسته از کارگرها باشن که اصلا نمیخوان شکایت بکنن، با یه قرارداد کار میتونن برن بیمه بیکاریشو بگیرن، ولی کارفرما چون میترسه و میگه نکنه این قرارداد برای من تبعات داشته باشه، نکنه مثلا من مشکلی بر بخورم، قرارداد رو به کارگر نمیده. یک قرارداد کار استاندارد که حداقل ترین چیزها رو داشته باشه که ما بتونیم بگیم قرارداد باید 7 آیتم داشته باشه
که حالا خود هر کدوم از این آیتم ها موارد بسیار زیادی دارن و نکات ریزی دارن که متناسب با وقتی که در خدمت دوستان هستیم تا اونجایی که برسیم بهشون میگیم. ببینید اولین مورد مشخصات طرفین هستش که ما کارگر و کارفرما رو در این قرارداد مشخص میکنیم. کارفرما اگر حقیقی هست یا حقوقی هست در قرارداد در قسمت قرارداد مشخص میشه و کارگر هم که مشخصاتش. شاید یکی از نکات ریزی که همینجا بخوام بهتون بگم در مورد مشخصات کارگر در خصوص مشخصات کارگر حتما کارفرما رو ازش میخوایم که از کارگر لیست بیمه قبلیش رو بگیره. لیست بیمه قبلی کارگر رو حتما ازش درخواست کنید بیاره براتون. چرا و به چه دلیل و چه استفاده میشه ازش کرد؟ لیست بیمه اولا مشخص میکنه که این کارگر آیا قبلا سابقه کاری دارد یا ندارد، آیا سابقه کار مرتبط دارد یا ندارد، اصلا مرتبط با کار شما هست یا نیست. و نکته بعدی، در جای قبلی که کار کرده شما یه حداقل تحقیقاتی رو هم میتونید انجام بدید. چه بسیار کارفرماهایی بودن که با همین لیست بیمه قبلی تونستن از یک سری مسائلی فرار کنن. ما پرونده داشتیم در یکی از شهرستان‌ها که کارگری به جرم سرقت از یک بازار لوازم خانگی دورانی رو حبس کشیده بود. بلافاصله که از حبس اومده بود بیرون و تمام شده بود، رفته بود در یه جای دیگه در همون بازار لوازم خانگی و میخواست مشغول به کار بشه. خب جالب بود که در همون بازار هم بود. حالا بالاخره یک مقداری حالا این ور اونور کارش نداریم. کارفرما با همین لیست بیمه قبلی وقتی از کارگر گرفت و یه تماسگر مثلا نمیدونست، وقتی آمده بود اون برگه مشخصات اولیه رو از کارگر گرفته بود، در مورد سوابق کاریش فلان پرسیده بود، او هیچی نگفته بود و ایشون یه پرونده سنگین سرقت هم داشته. لوازم خانگی رو با برندهایی میگرفته و اینا رو جاش عوض میکرده و به نوع دیگه به مشتری میفروخته. فرض کنید مثلا یک برند چینی مثلا دست 2-3 میگرفته به اسم بوش آلمان مثلا، نمیدونم، یا مارک های معروف دیگه رد میکرده. یک پرونده سنگین. کوئی کارفرما وقتی لیست بیمه قبلیش رو گرفت، جالب بود که اصلا اولش هم میگفت من بیمه ندارم. بعد خود کارفرما دسترسی پیدا کرد، لیست بیمه رو پیدا کرد، تماس گرفت و بعد فهمید که بعد عجب کارگری داره مثلا میگیره. ببینید یه لیست بیمه قبلی. خب یه مورد این. یه مورد دیگه خیلی ساده دیگه‌اش اینه که شما ببینید اگر 720 روز سابقه بیمه دارد، ایشون مشمول عائله‌مندیه. عرض کردم هر کدوم از این مواردی که داریم میگیم اینها مورد شکایتی داشته دیگه. خب شما کارگر روز اول به شما نمیگه من مشمول عائله‌مندی هستم، تعداد فرزندم مثلا چند تاست و یه مدتی رو کار میکنه، بعد میاد اداره کار یه رأی میگیره برای عائله‌مندی مدت کارکردش. به ازای 720 روز سابقه بیمه‌ای که شما دارید، هر فرزند امسال حدود تقریبا 1 میلیون تومان باید عائله‌مندی به کارگر پرداخت کنه. شما فرض کن طرف 2 تا فرزند داشته باشه، در ماه 2 میلیون تومان، 12 ماهش میشه 24 تومان. شاید برای کارفرما 2 تومان پرداخت کردنش در طول سال مشکلی نداشته باشه، ولی اینکه بعد بیاد یه دفعه‌ای این مبلغ رو پرداخت کنه، اونم در اثر یک مسئله‌ای که در جریان نبوده اصلا، خب سنگین میشه براش. اگر کارگاه با کارگرای متفاوت باشه و تعدادشون زیاد بشه که خب می‌بینی بعضی وقتا اعداد سنگینی میشه. من یه مسئله همینجا بهتون بگم، یه شعار خیلی معروفی بهتون بگم، میگه آقا جهل به قانون رافع مسئولیت نمی باشد. حالا این چه در خصوص اداره کار، چه در خصوص موارد کیفری و حقوقی و همه چیز. شما واقعا نمیتونی بعداً بگی آقا من قانون رو نمیدونستم. در هر چیزی یا باید مجلس یک قانون رو تصویب میکنه، بعد که تصویب کرد میره در شورای نگهبان تایید میشه، بعد از تایید این قانون میاد در روزنامه رسمی ابلاغ میشه. از روز ابلاغ، یعنی از یک تایم زمانی مثلا 1 هفته بعد از ابلاغ،
قانون اینجوری متصور میشه که از تهران تا سیستان و بلوچستان تا تبریز، اینور مشهد اونور بوشهر، 4 گوشه این مملکت این قانون رو خبر دارن. اینکه طرف بگه آقا نه من این رو نمیدونستم، قانون میگه آقا جهل به قانون رافع مسئولیت نیست. شما بعدا نمیتونید بگی آقا من خبر نداشتم از قانون. بنابراین این مسئله رو خیلی خیلی جدی بگیرید که پرونده های بسیار زیاد داشتیم، چه از طرف کارگری و چه از طرف کارفرمایی که گفتن آقا ما خبر نداشتیم و این باعث نمیشه که شما از آراء چه سازمان کار چه مخصوصا تامین اجتماعی که آراء سنگینی صادر میکنه، ما همین امسال حداقل کارفرمایان عزیز ما بدونن اگر کارگری رو بیمه نمی کنید این کارگر 10 سال آینده 20 سال آینده که بیاد اداره کار و سابقه کارش رو ثابت بکنه، سازمان تامین اجتماعی به نرخ روز جریمه رو از شما میگیره. به عنوان مثال همین الان که ما در سال 1404 هستیم، کارگری که در سال 86 87 88 89 90 91 92 6 سال در یک مجموعه کار کرده، اون زمان اصلا بیمه لازم نداشته، به دردش نمیخورده. چرخ زمانه به شکلی چرخیده که امروز به اون بیمه نیاز داره. چه کار کنم؟ میره با این نفر مشورت میکنه، میگه آقا کجا کار کردی تا حالا؟ میگه من فلان جا فلان کارگاه کار کردم. برو پرینت حقوقی تو بگیر، پرینت بانکی تو بگیر، برو اداره کار طرح دعوا کن. اداره کار احراز کرد سابقه کاری شما رو در اون سال. تامین اجتماعی در سال 1404 به ازای هر ماه 15 میلیون تومان امسال کف بیمه تامین اجتماعی این شکلی الان به ازای هر ماه 15 میلیون تومان کارفرما رو مکلف میکنه که لیست بیمه رو بریزه و میدونه که تامین اجتماعی خودش اجرا داره، دایره اجرا داره و میگیره از کارفرما. مثل اداره کار نیست که رأی صادر بکنه و بگه به کارگر یه رأی رو بده دیگه آقا برو از خدمتتون عرض شود که اجرای احکام دادگستری برو پولتو بگیر، تونستی بگیری گرفتی نتونستی هم به ما ربطی نداره. ما فقط حوزه صلاحیتمون تا همین لحظه هستش که رأی صادر می‌کنیم، بعدش دیگه ما به ما ربطی نداره. لذا خیلی مهم هستش که در خصوص بیمه ماده 148 قانون کار که کارفرما مکلف کارگرش رو از روز اول چه قرارداد آزمایشی مثلا نداریم، قرارداد آزمایشی آموزشی نمیدونم هر مدل قراردادی که میبندی مکلفی کارگرت رو بیمه بکنیم. یک چیزی که من مثلا بعضی وقتا میشینم میگه آقا ما قرارداد آموزشی داریم، مثلا قرارداد آموزشی در قانون کار نداریم. مگر شما فنی حرفه‌ای هستید که کارگر رو آموزش بدید؟ شاید در طول مدت برای اون شغل خاص یا کار خاص یه دوره‌هایی بذارید و ایشون مثلا بره یه دوره دیگه، تازه همون هم مشخصه، چارچوبش مشخصه، هزینه دوره کاملا مشخص هستش و اینکه کجا برگزار میشه، مدرکی داده میشه. خود کارفرما نمیتونه بگه آقا من در محیط کارم مثلا دارم میگم فیلمبرداری دارم، عکاسی آتلیه دارم، ایشون اصلا فرق دوربین مثلا نمیدونم بزرگ و کوچک اصلا نمیدونه چی، اصلا نمیدونه چجوری روشنش میکنن، من بهش آموزش دادم. اینا رو قانون قبول نمیکنه. از روز اولی که وارد کار شما میشه بر اساس ماده 148 قانون کار شما مکلفی کارگرت رو بیمه بکنید و اگر بیمه نکردی کارگر هر زمانی که رفت دنبال بیمهش شما رو به استناد ماده 148 قانون کار با نرخ روز جریمه میکنن. جالبه که اگر اداره کار بخواد مزایای کارگر رو محاسبه بکنه، سنواتش و عیدیش و پاداشش و مرخصیش و مزایای کارگر رو بخواد محاسبه بکنه، به نرخ زمانی که ترک کار کرده حساب میکنه. مثلا اگه همین کارگری که الان بهتون گفتم 86 تا 92 کار کرده اگر الان بیاد شکایت بکنه به نرخ سال 92 حساب میکنه. نرخ سال 92 چقدر بده؟ حقوقش شاید 150 هزار تومان بیشتر نشه. خود کارگر وقتی بفهمه اصلا نمیاد دنبالش، ولی چون بیمه سنگینی میشه خب میاد و ادامه میده پرونده رو. لذا اداره کار بر اساس نرخ زمان ترک کار کارگر محاسبه میکنه، ولی تامین اجتماعی بر اساس نرخ زمان شکایت. چرا؟ چون تامین اجتماعی میگه من امروز میخوام به تو خدمات بدم، لذا نرخش هم نرخ امروز رو میگیره. چرا؟ چون میگه کارفرما مکلف بوده در اون زمانی که باید کارگر رو بیمه میکرده بیمه نکرده، امروز باید به نرخ روز به من پولشو پرداخت. خب این یک موردی بود که در خصوص حالا مشخصات طرفین رسیدیم به اینجا که گرفتن همین لیست بیمه، همین سابقه 720 روز خبر داشتن شما رو بعضی وقتا از
جریمه هایی معاف میکنه. مورد دوم نوع قرارداد هستش. قراردادی که با کارگر میبندی به چه شکل هست؟ آیا مدت موقت هست یا دائم؟ مدت موقت، دائم. خب مشخصاً کارفرمایی که از کارگر قرارداد میگیره برای بازه‌های زمانی کوچک قرارداد میگیره. یعنی میخواد بگه آقا تو کارگر موقت من هستی، کارگر دائم من نیستی، کارگر رسمی من نیستی، مدت کار تو موقته. وقتی میگی مدت کار موقته، این مدت رو هم حتما باید در قرارداد بیاری و مشخص بکنی که آقا زمان قرارداد شما از کی تا کی هست، که حالا میتونی مثلا تو همین موارد هم مدت قرارداد رو هم حتما بیاری، یا اما حالا جلوش مثلا میسی از این تاریخ تا این تاریخ، یا هم که یه آیتمی اضافه میکنی و مدت قرارداد رو اضافه میکنی به خدمتتون از شود که قرارداد. حالا من این رو بذارید اینجا، این مدت قرارداد رو بنویسم که روش باید صحبت کنیم. خب شما مشخص میکنی که آقا مدت قرارداد شما از کی تا کی هست. حالا بازه زمانی مدت قرارداد، آیا در قانون برای بازه زمانی مدت قرارداد تایمی مشخص شده؟ آیا شما میتونی قرارداد 15 روزه ببندی؟ بله. آیا قرارداد 1 روزه میتونی ببندی؟ بله. آیا قرارداد نمیدونم 30 ساله میتونی ببندی؟ بله. 5 ساله، 10 ساله، شما همه جور قراردادی میتونی ببندی. این مدت تایم قرارداد دست شماست. شما همون قراردادی که مثلا میخوای با کارگرت ببندی، اگر کارگری هستش که تازه وارد کار شما شده یا دوره آزمایشیشو داره طی میکنه، میتونی به عنوان قرارداد آزمایشی ببندی. حالا 1 ماهه و 3 ماهه در قانون اومده، ولی بعد از این مدت آزمایشی دیگه شما باید مدت قرارداد رو حتما مشخص کنی که آقا چند وقته میخواد باشه. یادتون باشه بر اساس ماده 25 قانون کار شما در طی مدت قرارداد به هیچ عنوان نمیتونی کارگرت رو از محل کار اخراج کنی. ماده 25 قانون کار چی میگه؟ دقیقا همون مثال و مسئله هستش که در مورد مثلا اجاره منزل شما داری. شما اگر خونه تو 1 سال به کسی اجاره بدی، آیا میتونی وسط قرارداد دیگه بلند شو یک مشتری بهتر برای من اومده، یا مثلا مغازه هرچی؟ این هم همینه، دقیقا همینه. میگه آقا در طول مدت قرارداد هیچ کدوم از طرفین نمیتوانند قرارداد رو فسخ کنند. البته باز یک سری شرایط داره، مثلا برای کارگر در بند دال ماده 21 شرایط فسخ رو مثلا به صورت استعفا آورده که آقا کارگر میتونه استعفا بده و بره. خیلی راحت بخوام به شما در خصوص مدت قرارداد بگم، ببینید قبلا این شکلی بود که اگر کارگری در وسط قرارداد یا قبل از پایان قرارداد، حالا هر وقت، محل کار رو ول میکرد و میرفت، به این کارگر حق صنوات تعلق نمیگرفت. اینکه کارفرما الان شاید بعضی وقتا شنیده باشی آقا اگر کارگر من رفت من حتما باید به اداره کار اطلاع بدم. نه، نیازی نیست. چرا؟ چون قبلا کارفرما اگر کارگر ترک کار میکرد حتما شما باید بهش صنوات رو پرداخت میکردین. الان هر زمانی که کارگر محل کار رو بدون اجازه کارفرما هم بذاره و بره و ترک بکنه، شما صنواتش رو تا اون تاریخی که کار کرده باید بهش پرداخت بکنید. لذا همینه که ما تو سایر شرایط قرارداد میگیم آقا حتما بیاید این موارد رو ذکر بکنید. قراردادهای پشتیبان با کارگرتون داشته باشید و قرارداد حرفه‌ای که ما میگیم قرارداد حتما باید جامع باشه، مانع باشه، کامل باشه. این مانع بودن قرارداد همینجا خودش نشون میده که کارفرما شما اگر با کارگری قرارداد 1 ساله بستی، وسط قرارداد
شما خواستی کارگرت رو بیرون بکنی، قانون شما رو مکلف میکنه که تا پایان قرارداد حقوقش رو بهش بدید. 1 ساله باهاش قرارداد بستید، شهریور ماه میگه آقا نمیخوام بدی و به هر دلیلی قانون شما رو مکلف میکنه به ازای اون 6 ماهی که کار نکرده هم بیمه رو بدی، هم حقوق رو بدی، همه چیز، مثل یک کارگری که داره کار میکنه، فقط شما ازش کار نکشید. ولی اگر کارگر گذاشت رفت چی؟ قرارداد 1 ساله بستی، خیلی موارد همینه دیگه. الان متاسفانه دست کارفرما هم به جای بند نیست، چون مشکل در این قراردادشه، مشکل در این جهل به قانونشه، مشکل در این سایر مواردشه که نمیاد اینها رو به عنوان ضمانت در قرارداد بیاره. آقا کارگر اگر کارفرما شما رو اخراج کرد وسط انهای قرارداد، شما باید میری اداره کار طرح دعوا می‌کنی و تا پایان قرارداد مکلفت میکنن که آقا همه حقوقتو بدی. حالا کارفرمای وسط چی میشه؟ اگه کارگر اومد از اون بند دال ماده 21 استفاده کرد و استعفا داد و بعد از استعفا رفت، خب کارفرما هم به همین شکل روی اون کارگر حساب کرده. اینجا چی میشه؟ هیچ، یا تو سنوات این بنده خدا رو بده. حالا اگر قراردادت تو بحث سایر قرارداد اومده باشی، تضمینات کافی رو در قرارداد پیش بینی کرده باشی، شما هم به همون میزان میتونی بری شکایتش بکنی و خسارتی که به ادوار چیزا رو بگیری. این موردی که عرض کردم میگم اینا همش به هم دیگه مثل دانه‌های زنجیر پیوسته است. این موردی که باز الان همینجا یه گریز بزنیم تو بحث سفته، این بحثی که الان کارفرما میگه آقا سفته رو بگیرم یا نگیرم، اصلا اولش به شما گفتم آقا قرارداد رو نمیده به کارگر و همین ندادن قرارداد به کارگر برای دریافت بیمه بیکاری منجر به یک طرح دعوا و شکایت میشه. چرا؟ اینجا اگر در همین بحث سایر موارد بیای تضمین بگیری که آقا کارگر تو نمیتونی بر اساس همین ماده 25 قانون کار که کارگر ازش استفاده کرد، کارفرما هم استفاده میکنه، نمیتونی تا پایان کارت بری، چون در این زمانی که من میخواستم استخدام بکنم از بین شما 3 نفر شما رو انتخاب کردن، میتونستم یکی دیگه از اون افراد رو انتخاب بکنم ولی شما رو انتخاب کردن و تا پایان مدت قرارداد روی شما حساب کردن. حالا شما یه دفعه میخوای بنویسی بری، حالا باید بیای خسارت هایی که به من وارد کردی رو بدی. اینا چون در قرارداد پیش بینی نمیشه، چون قرارداد حرفه‌ای نیست، هم کارفرما میترسه، بعد اینجا سفته هم نمیاره تو قرارداد، در حالی که اگر شما سفته رو در قرارداد بیاری کاملا 100% قانون از شما حمایت میکنه. سفته‌ای که درست بگیری در قرارداد کار، شمارش بیاد، از کارگر امضا گرفته باشی، یه نسخه رو به کارگر تحویل داده باشی و بنویسی که این سفته رو دقیقاً برای چی میگیری. یکی از مواردی که خیلی صحبت‌های متفاوتی در خصوص سفته میشه همینجاست. آقا میگه من سفته گرفتم ولی قانون از من اصلا حمایتی نکرده. خب چون چجوری سفته گرفتی؟ رفتی یک سفته گرفتی، گفتی آقا اگر کارگر نمیدونم قانون رو رعایت نکرد، اگر محرمانگی رو رعایت نکرد، اگر فلان کارو نکرد، مثلا من این سفته رو بابت حسن انجام کار ازش گرفتم. اولا که باید میتونید ثابتش بکنید. دوما بابت اینا هیچ ضمانتی ازش دریافت نکردی. یه چیزی کلی گفتی. در حالی که در قانون اینجا میگه شما برای هر کدوم از این موارد میتونید تبصره خودش رو بیاری. برای هر کدومشون تبصره مربوط به خودش رو در خصوص سفته بگیری و بنویسی آقا این سفته شماره فلان به این مبلغ رو من ازت گرفتم به میزان بابت این مورد، مثلا بابت مدت قرارداد، من با تو قرارداد 1 ساله بستم، اگر در انهای قرارداد، حالا من یک چیز مسئله‌ای که اینجا شنیدم اینجوریه که طرف میاد میگه قرارداد محرمانگی باید میبندیم یا عدم افشا باید میبندیم یا نمیدونم محل کار رو ول نکنی. خب قرارداد تو چقدر 1 ساله بسته، بعد رفته یک سفته گرفته برای 5 سال. باید تو قرارداد 1 ساله از چطور سفته 5 ساله گرفتی؟ ولی معلومه برمیگردونه دیگه، یعنی اصلا از اعتبار خارج شده. لذا در خصوص مدت قرارداد، حالا بله فکر میکنم که زمانمون تموم شده. انشاءالله در ویبینار بعدی من در مورد مدت قرارداد میرم وارد جزئیاتش میشم و انشاءالله موارد بهتر و بیشتر رو در خدمتتون هستم. سلام و خدمت در خدمتتون هستم. قربونتون بشم. من پاپ کنم. خیلی متشکرم. خیلی متشکرم. بزرگواری مرسی. وایس شما. یاد خب سلام و عرض ادب، وقت همگی بخیر. خیلی
خوش اومدید. من دمیردم ابوالفتحی هستم، مدرس و مشاور کسب و کار در حوزه راه‌اندازی و توسعه کسب و کار تخصص دارم. بحثمون رو شروع کنیم با هم در ارتباط با ایجاد کسب و کارهای حقوقی و کسب درآمد صحبت بکنیم. ببین چرا دانشجوهای حقوق بسیاری از اونها با اینکه سالها تحصیل کردن نمیتونن وارد بازار کار حقوقی بشن و بالعکس افرادی رو ما داریم بدون تحصیلات حقوقی دارن درآمدهای حقوقی خوبی به دست میارن، یعنی جنس کارشون کاملا حقوقیه. دلیل چیه؟ چه اتفاقی میفته؟ ببین ما یه دانشگاه داریم، یه بازار کار داریم. دانشگاه یه مطالبی رو آموزش میده، این آموزش ها متناسب با نیاز بازار کار نیست و دانشگاه رسالت خودش نمیدونه، اما فرد فارغ التحصیل شده از دانشگاه احساس میکنه با همین دانشی که به دست آورده در دانشگاه میتونه به بازار کار ورود کنه و وقتی وارد بازار کار میشه میبینه مهارت‌های لازم برای کسب درآمد در بازار کار رو متاسفانه نداره و دچار مشکل میشه. چرا؟ دانشی که در دانشگاه وجود داره یه دانش کاملا تئوری و آکادمی است که با نیاز روز بازار کار خیلی عجیب نیست. متاسفانه استادی هم که اونجاست چون شغلش تدریسه اطلاع درستی از وضعیت بازار کار نداره، یعنی دانشجو که با خارج میشه به دانش دست پیدا کرده اما برای ورود به بازار کار علاوه بر دانش نیاز هست به موضوعی به اسم دانش کاربردی که جمع این دوتا میشه مهارت. شما اینو به دست آوردید اما به خاطر خلایی که اینجا وجود داره شما فاقد مهارت محسوب میشید. این فاقد مهارت محسوب شدن نتیجهش میشه چی؟ عدم توانایی کسب درآمد. بریم یه مثال واقعی با هم ایجاد کنیم، ازش کسب درآمد بکنیم و ضعف شما رو الان ببینیم کجاست. یه مثال واقعی، یه ایده کسب و کاری رو بذاریم وسط، از این ایده کسب و کاری کسب درآمد بکنیم و ببینیم ضعف فعلی شما کجاست. ایده کسب و کار کلینیک حقوقی املاک، میخواد در حوزه املاک خدمات حقوقی بده. حالا فرد از دانشگاه خارج شده، اطلاعات حقوقی کافی هم داره، یعنی دانش حقوقی رو داره، اما ببینیم مشکل کجاست. اول ببینیم مثلا به کجا میتونه درآمد به خدمات بده و کسب درآمد بکنه، در چند حوزه میتونه خدمات بده. به عنوان مثال اولین حوزه‌ای که میتونه خدمات بده حوزه کمیسیون ماده 100، یعنی از همون ابتدای کار املاک میتونن شروع کنن به چی؟ ارائه خدمات حقوقی. خب کمیسیون ماده 100 چیه؟ یه سری قوانینه در حوزه ساختمان، پروانه و مفاهیمی در حوزه جریمه‌های مربوط به ساخته. درست شد؟ آیا تسلط به بندهای این قانون برای شما درآمد ایجاد میکنه؟ جواب کمیسیون ماده 100 رو فکر کنید واو به واو حفظید، میتونید ازش کسب درآمد کنید. بله خیر نمیتونید. به خاطر چی؟ به خاطر کلمه‌ای به اسم روال جاری. روال جاری با متن قانون همیشه تفاوت‌هایی وجود داره. مثال ما کمیسیون ماده 100 میتونه چه آرایی صادر کنه؟ مثلا شما خلاف ساختید، این خلافی که ساختید به عرض کنم برخوردهای متفاوتی میشه باهاش در مناطق مختلف شهری. یعنی مناطق مختلف شهری چی میکنن؟ برخوردهای متفاوتی انجام میدن. برخوردها چیه؟ کا، 2K، 3K، اره، قلقه. 5 تا رویکرد متفاوت. درست شد؟ که این کاملا به روال جاری منطقه برمیگرده. من سازندم چه خلافایی میتونم بکنم؟ میتونم اضافه بنا از طریق دستک داشته باشم، میتونم اضافه طبقه داشته باشم. خب اینا برای من چی داره؟ برای من منفعت داره. شما صرفا قانون رو خوندید و قانون گفته خلاف.
حالا اینجایی که قانون گفته خلافه، قاعدتا شما تصورتون میره سمت اره و قلقم، اینطوری نیست. در بسیاری از مناطق این اضافه بنا از طریق دستک قابل اجراست و منجر به اره و قلقم هم نمیشه. حالا باید توی چی رو ببینید، تا اینجا متن قانون بود دیگه، از حالا بعد داریم وارد روال جاری میشه که توی دانشگاه روال جاری رو به شما آموزش نمیدن. درست شد؟ حالا میگیم آقا در منطقه 5 به عنوان مثال دارن کا جریمه میکنن. حالا من میشم یه مشاور حقوقی که با حوزه ساختمانم آشنایی دارم، میام بلافاصله چی حساب میکنم؟ میام توجیه ساخت حساب میکنم. میگم آقای سازنده شما این 1 متری که میخوای پیشروی بکنی، متری مثال دارم میزنم، متری 18 میلیون تومان هزینه ساختت در میاد، به اضافه کا از کجا میاد؟ ضریب جریمه منطقه‌ای است. مثلا کارشناس در این منطقه گفته آقا ضریب جریمه منطقه‌ای 15 میلیون تومانه که این کارشناس میشه ارسا. حالا 15 میلیون تومان میتونه تا چقدر افزایش پیدا کنه؟ تا 45 میلیون تومان میتونه افزایش پیدا بکنه. میتونه منجر به اره و قلع هم بشه. اگر بخواد منجر به اره و قلع بشه که اصلا این اضافه بنا توجیه نداره، اما آیا کا 2 کا و 3 کا، باز اون از کجا بفهمیم که آقا کا توجیه داره 2 کا توجیه داره یا 3 کا؟ یعنی اگر این منطقه داره 3 کا جریمه میکنه توجیه داره یا نداره که ما اقدام کنیم؟ از کجا میفهمیم این رو؟ از قیمت فروش منطقه میفهمیم. منطقه‌ای که اومده کارو اعلام کرده 15، 18 هزینه ساخته، اگر این بشه 3 کا میشه 45 به اضافه 18. اگه قیمت منطقه باشه 60 میلیون تومان، این اضافه بنا توجیهی برای سازنده نداره. اینا چیزایی که دیگه تو قانون به شما یاد نمیدن، ولی درآمد اینجاست. اون اطلاعات قانونی بسیار لازمه ها، ولی از اون پول در نمیاد، پول از اینجا در میاد که من بتونم برای سازنده توجیه کنم که آقا شما بگیر من دوندگی‌های قانونیشو میکنم، جریمه‌شو بده. جریمه‌شو که میدی حالا توجیه داره. حالا شما شدید یه مشاور حقوقی در حوزه کمیسیون ماده 100. ببخشید یادداشت کنید تا میدم. الان موضوع چی شد؟ الان اگر فقط موضوع قانون باشه چرا سازنده باید بیاد به شما پول بده؟ سازنده اون قانون بلده. این مسائلی که معمولا خود سازنده هم بهش ادراک درستی ندارن. خیلی مفصله ها، دارم مثال میزنم میرم جلو. درست شد؟ در ادامه حالا من اومدم از طریق کمیسیون ماده 100 یه سازنده رو جذب خودم کردم از طریق خدماتی که بهش دادم. حالا بریم این سازنده رو دیگه ولش نکنیم، این سازنده رو در ادامه بهش خدمات حقوقی بدیم. کجا بریم در ادامه؟ بریم تو حوزه قرارداد نویسی، بشیم مشاور حقوقی ناظر بر قرارداد. باز یه موضوع رو مثال میزنم باز میکنم. فروشنده میگه آقا من میخوام پیش فروش کنم. بسم الله. پس باید شروع کنه به چی؟ عقد قراردادهای چی؟ پیش فروش. بریم ببینیم اینجا باز قانونگذار چه چیزایی رو گفته، چرت گفته، چه چیزایی رو نگفته که ما باید اضافه بکنیم. قانونگذار اومده یه قانون ایجاد کرده به اسم قانون پیش فروش ساختمان. اگر اشتباه نکنم آخرین بروز رسانیش هم 199. مطمئن نیستم، نگاه بکنید. شما میرید الان قانون پیش فروش ساختمان رو میگیرید. بریم ببینیم مشکلات قانون. یعنی اگر شما به عنوان مشاور حقوقی ناظر بر قرارداد بخواید متنای این قانون رو پیاده کنید، هیچ جاراتون نمیدن سر قرارداد. سر هیچ قراردادی شما رو راه نمیدن. بریم ببینیم چی داره این قانون، چی نداره این قانون. قانون پیش فروش ساختمان نوشته، این متن رو براتون میخونم. نوشته پرداخت مبالغ از طرف پیش خریدار به پیش فروشنده همزمان با پیشرفت فیزیکی پروژه پس از تایید مهندس ناظر. این قانون گفته تو برو بساز بعد من پول تو میدم. خب اگر این پول داشت میتونست حساب باز کنه که پیش فروش نمیکرد. یعنی این بند قانونی با روح پیش فروش ساختمان در تضاده. چرا در تضاده؟ چون قانونگذار توی حوزه ساختمان کار نکرده، یه چیز نشسته تو قار برای خودش نوشته. حالا ما چیکار کنیم؟ هم قانون رعایت کرده باشیم، هم کاری بکنیم این قرارداد اتفاق بیفته. نمیدونم می‌نویسیم. میگیم آقای سازنده تعهد بده مثلا پیشرفت فیزیکی تا 45% رو
کی میگی؟ مثلا میگه آقا من میگم 30 دی، میگه بسیار خوب، اینم چک 30 دی با ضمان. حالا ما چجوری منافع پیش خریدار رو تامین میکنیم؟ با ایجاد وجه التزام، با ایجاد ضمانت‌های اجرایی مناسب، با ایجاد خسارت‌هایی که پیشگیرانه باشه. یعنی من سازنده انگیزه نگیرم که نسازم. یه وقتی میان خسارت‌ها رو ریالی میذارن، 2 تا تورم به ساختمون میخوره، سازنده میگه نمیسازم، به نفعم برم خسارت بدم. پس اینجا مشکل کجاست؟ وجه التزامه. یعنی وجه التزام درستی توی قرارداد تعریف نشده، نتیجه من تخلف میکنم. پس این قرارداد حقوقی خوبی نیست. چرا نیست؟ چون یه مشاور حقوقی ناظر بر قرارداد قوی بالا سر این قرارداد نبوده. کسی بوده که فقط قانون رو بلد بوده، با واقعیت بازار ساختمان آشنا نبوده، نمیفهمیده تورم چیه. اگر میفهمیده تورم چیه، به جای ریال درصد میذاشته مبتنی بر قیمت روز ساختمان. حالا دیگه انگیزه تخلف از افراد گرفته میشه. درست شد؟ آیتمای بعدی 2 تا موضوع هست، موضوعات فراوونیه ها، دارم مثال میزنم ذهنتون رو باز کنم. اصلا قانونگذار پیش بینی نکرده در قانون پیش فروش ساختمان. مثال اول، اومده قانونگذار نگفته که آقا شما باید پارکینگ و انباری رو موظفی در قرارداد پیش فروش ساختمان جانمایی کنید. خب من نمی‌کنم. حالا چه اتفاقی میفته؟ نه پاکار بشه. تمام مالکین دارای مالکیت مشاع میشن از کلیه پارکینگ ها و انباری ها. حالا من دارم تجربه‌ام در اختیارتون میذارم. اولین واحدی که فروخته میشه میره بهترین جا رو برمیداره. بهترین جا رو برمیداره. بعد همینجور واحدهای بعدی که میان، بعد یواشاش میاد تو سرداشون چیزی نیست. میگه کی گفته این مال توئه؟ مال توئه. 1 سال 2 سال پول کارشناس افراز، دعوا، آخرش هم با گره کشی در بیاد. یعنی کلی اعصاب خوردی ایجاد میکنه. باز چرا؟ چون یه مشاور حقوقی کاربردی بالا سر این قرارداد نبوده. مثال بعدی، این کلاهبرداری رایجه. من هنوز تو مشهد ندیدم ولی تهران فراوون دیدم. تعداد واحدها رو تو قرارداد پیش فروش مشخص نمی‌کنن. قانونگذارم الزامی نکرده که باید مشخص کنید. یعنی در قرارداد شما به عنوان مشاور حقوقی کاربردی باید بگید 1 واحد از 10 واحد. اینو نمیگن. حالا چه کلاهبرداری اتفاق میفته؟ میان باید به جایی که کوچیک‌تر می‌سازن، بزرگتر می‌سازن، به خاطری که تو بحث ثمن و چیزا معدل بشن. ببین الان میگم اگر تعداد طبقات رو زیاد کنه که من چه نوشته باشم چه ننوشته باشم میرم شکایت میکنم، چون سهم الارثم کم میشه. تغییر متراژ هم چون سهم الارث منو تغییر میده، باز هم میرم شکایت میکنم. کلاهبرداری رایجی به شما وقتی دارن میفروشن، یه ساختمون مثلا 20 طبقه بوده، پنتوسش رو به شما میفروختن که 1 واحده، همون روز هم بهتون گفتن همش 1 واحدیه. درست شد؟ زمانی که میان بعد حالا میگم تفاوتاش چیه. شما هم به عنوان اینکه داری وارد یه ساختمون خلوت میشی که متراژ همه بالاست، همه مثلا 600 متریه، پس من با یه سری آدم حسابی همسایه میشم، ساختمونم خلوت‌تره، یک دستی فرهنگی هم وجود داره. بعد میای روز تحویل میبینی این خبرها نیست. شما 1 واحدی زیر 2 واحدی، 4 واحدی، 6 واحدی، بعد به جای اینکه این ساختمون 20 واحد داشته باشه 64 واحد داره. شما هم نمیتونی چه کنی، چون توی قرارداد نیاوردی 1 واحد از 10 واحد. اگر میآوردی میتونی شکایت کنی. حالا این ساختمون رو دستت میمونه، چون همه جور فرهنگی تو این ساختمون هست. چون این ساختمون که واحد 600 متری داره، واحد 90 متری هم داره. ساختمون شلوغ‌تریه. به لحاظ عرف بازار مسکن یه ساختمون چیه؟ کم کیفیت محسوب میشه و کم تقاضا، و شما میشی صاحب اول و آخر واحد خودت. متوجه این کلاهبرداری رایجه. این چیزا رو در قانون به شما میگن. با قانونم پول در بسیار خوبه دونستنش ها، اصلا ابتدا اونه. ولی اگر با اینها تقویت نشه، تحکیم نشه، شما به نتیجه نمیرسید. خب دیگه چه درآمدی از این کلینیک حقوقی املاک در بیارم؟ خیلی زیاده. سومیش هم می‌نویسم. دیگه چی پول در بیاریم؟ داورش هم باشه. تو این قرارداد پیش فروش شرط داوری بذاریم و داوری رو ارجاع بدیم به خودمون. داوری رو ارجاع بدیم به چی؟ به خودمون.
که در زمان رسیدگی در حوزه داوری بتونیم یه درآمدی هم داشته باشیم. داوری یادتون باشه یه نهاد توافق محوره، یعنی میتونید همونجا توافق بکنید من 10% از مبلغ مورد اختلاف رو میگیرم. اگر توافق نکرده باشید قوه قضاییه جدول دارم امشب میتونید برید دانلود بکنید. چیزی که یادم میاد رو میگم، اگر اشتباه کردم برید نگاه بکنید. نوشته تا 1 میلیارد 2%، مازاد 1 تا 5 میلیارد 1%، مازاد 5 تا 10 میلیارد 0.5%، مازاد 10 میلیارد 25%. اگر توافق نکرده باشید این مبلغ رو باید بدن که شما داوری کنید. اما آیا شناخت داوری، اینکه مثلا شما اون 52 ماده آیین دادرسی کیفری رو بهش آشنایی داشته باشید از شما داور در میاد؟ شما باز باید به روح ساختمان، به روح حوزه املاک به این مسئله. اما داور امکان استخدام چی داره؟ کارشناس. یعنی میتونه نامه کارشناسی بزنه که کارشناس بیاد، اما شما باید شناخت داشته باشید اصلا تو این حوزه چه کارشناسی میخواد بیاد. تشریفات داوری رو بدونید، به مفاهیم داوری آشنا باشید. میدونید رأی شما به راحتی قابل ابطاله. مثلا ما اونجا توافق کردیم شما باید 30 روزه رأی بدید، رأیتون رو روز 31 دادید. این از جهات ابطال رأی داوره. حالا داوری که دائم آراش باطل میشه داوره؟ متوجه هستید؟ ولی داوری که دائم آراش تایید میشه داوری که روز به روز جایگاه بهتری تو بازار. پس اینم شناخت این 52 ماده قانونی از شما داور نمیسازه که معمولا دیدم تو دانشگاه چون اساتیدتون به داوری مسلط نیستن این قسمت آیین دادرسی کیفری رو یا نمیگن یا خلاصه ازش رد میشه، در صورتی که بسیار پولساز. یعنی تو حوزه آیین دادرسی کیفری تو یکی از پولسازترین مفاهیمتون هم مفاهیم داوری بوده. درسته؟ حالا طرف میبینی دیپلم داره، درآمد میلیاردی از حوزه داوری داره چون داوری رو بلده. طرف میبینی سیکل میری توی شهرداری میبینی از این حوزه کمیسیون ماده 100 چه پولای عجیب غریبی رو داره در میاره. به خاطر چی؟ این که این افراد اون دانش حقوقی رو سعی کردن بشینن با تمرین و ممارست به دست بیارن، اما چیزی که بهش مسلطن این مفاهیمه که شما رو تبدیل میکنه به یه سری افراد با درآمدهای بالا. این میگن کسب و کار بکنی که باید اون گپ بین واقعیت بازار کار و این دانش حقوقی رو با یه سری دورای کاربردی پر بکنی که افرادی بیان سر کلاستون که تو این حوزه کار کردن. مثلا آقای صباغیان سال‌هاست تو حوزه روابط کارگر کارفرما کار کردن. ببینید این نشون دهنده چیه؟ آره. بعد این میتونه به شما چی بگه؟ میتونه به شما روال جاری بگه. کجای قانون اومده که آقا اثبات رابطه کارگری به عهده کارگر، اثبات پرداختی ها به عهده کارفرما کجای قانون اومده؟ روال جاری در اداره کاره در کل کشور. درست قانون دیگه. مثلا اینه دیگه. آیا ما میدونیم مثلا تو هیئت تشخیص روال جاری ندارم میگه خب اصلا اون جایگزینش طبیعیه تو هر ده تا بودیم 10 تا جایگزین میکنیم مهم نیست. بهتر. هم خب کلا